دل باختن زال به رودابه. شب آمد پراندیشه بنشست زال، به نادیده برگشت بی خورد و حال. چو زد بر سر کوه بر تیغ شید، چو یاقوت شد روی گیتی سپید. در بار بگشاد دستان سام، برفتند گردان به زرین نیام. در پهلوان را بیاراستند، چو بالای پرمایگان خواستند. برون رفت مهراب کابل خدای، سوی خیمه زال زابل خدای. چو آمد به نزدیکی بارگاه، خروش آمد از در که بگشای راه. بر پهلوان اندرون رفت گو، به سان درختی پر از بار نو. دل زال شد شاد و بنواختش، از آن انجمن سر برافراختش. بپرسید که از من چه خواهی بخواه، ز تخت و ز مهر و ز تیغ و کلاه. بدو گفت مهراب کای پادشاه، سرافراز و پیروز و فرمان روا. مرا آرزو در زمانه یکیست، که آن آرزو بر تو دشوار نیست. که آیی به شادی سوی خان من، چو خورشید روشن کنی جان من. چنین داد پاسخ که این رأی نیست، به خانه تو اندر مرا جای نیست. نباشد بدین سام هم داستان، همان شاه چون بشنود داستان. که ما میگساریم و مستان شویم، سوی خانه بت پرستان شویم. جز آن هرچه گویی تو پاسخ دهم، به دیدار تو رأی فرخ نهم. چو بشنید مهراب کرد آفرین، به دل زال را خواند ناپاک دین. خرامان برفت از بر تخت اوی، همی آفرین خواند بر بخت اوی. چو دستان سام از پسش بنگرید، ستودش فراوان چون سرزید. از آن کو نه هم دین و هم راه بود، زبان از ستودنش کوتاه بود. بر او هیچ کس چشم نگماشتند، مر او را ز دیوانگان داشتند. چو روشن دل پهلوان را بدوی، چنان گرم دیدن با او گفتگوی. مرا او را ستودند یک یک مهان، همان کس پس پرده بودش نهان. ز بالا و دیدار و آهستگی، ز بایستگی هم ز شایستگی.